سلام رفقا، مستر سیگنال هستم. به چنل یوتیوب من خیلی خوش اومدید. این ویدیویی که دارید میبینید در مورد دوره EST، یعنی یکی از قسمت‌های دوره EST. دوره EST هم که اگر مقدمه رو دیده باشید، اگر ندیدید حتما برید ببینید، توضیحات کامل رو دادم بهتون. اما تو این دوره 16 تا تکنیک بهتون یاد میدم، تکنیک ترید. این 16 تا تکنیک شامل نقطه ورود، نقطه خروج یا همون تارگتمون و حد ضرر گذاشتن، استاپ لاس ماست. تکنیک هایی که به ما کمک میکنه اینا رو بهتر ست کنیم و در نتیجه وین ریت و ریوارد بهتری داشته باشیم. یعنی هدف این دوره همینه که ما بتونیم این تکنیک ها رو استفاده کنیم، ببریم داخل استراتژی شخصی خودمون و بتونیم اون استراتژی رو بهبود ببخشیم، کیفیت معاملات رو ببریم بالا، ریوارد بهتر، وین ریت بهتر. تو این جلسه میخوام نقطه زنی با فیبوناچی رو بهتون یاد بدم. خیلی ساده است، خیلی کوتاه، خلاصه، بدون حاشیه. بریم ادامه ویدیو رو داشته باشیم، توضیحات تکمیلی رو بهتون بدم. برای شروع اینو بهتون بگم که اگر بلد نیستید از فیبوناچی استفاده کنید، اصلا نمیدونی از کجا باید بیاریم، چطوری کار میکنه و تنظیماتش چیه، دوره مقدماتی رو من براتون گذاشتم. حتما دوره مقدماتی قسمت فیبوناچی رو ببینید، توضیحات کامل هست. اینجا من 3 تا حالت براتون قرار دادم، شماره 1 2 3. این 3 تا موردی که ما داریم، 2 تا موردش رو ترید میکنیم، با فیبوناچی معامله میکنیم، نقطه زنی میکنیم، براش برنامه داریم. یه دونش جز اوناییه که ما ترید نمی کنیم، باش کاری نداریم. این شماره 1 چیزیه که ما باهاش معامله نمی کنیم، ترید نمی کنیم. برای اینکه از فیبو بهترین استفاده رو ببریم و این تکنیکی که بهتون میگم رو استفاده کنیم، ما یا باید تریدینگ رنجمون شکسته بشه، با حرکت اثبات یا حرکت قوی شکسته بشه، یا باید روند داشته باشیم، یک کانال داشته باشیم، موج قیمتی داشته باشیم. ولی برای خود تریدینگ رنج ترید نمی کنیم. حالت شماره 1 همون تریدینگ رنجه. وقتی همچین حالتی داریم از فیبو استفاده نمی کنیم. اما حالت دوم و حالت سوم، که حالت دوم شکست تریدینگ رنجه و حالت سوم که کانال روند موج داریم، برای این دو حالت ما از فیبو استفاده میکنیم. از تنظیمات فیبو، عددهای فیبو، ما 2 تا عدد رو نیاز داریم. یکیش 0.618 و یکیش 0.5 یا همون فیبو نیم. اما کار با فیبو و این کاری که من میخوام بکنم خیلی ساده است. برای حالت دوم که تریدینگ رنج ما شکسته میشه، آخرین حرکتی که اتفاق افتاده، آخرین موجی که شکل گرفته، اون بالا و پایینش، سقف و کفش، اون ابتدای روند، شروع حرکت و پایان روند، لایو بازار، جایی که هستیم، این 2 تا نقطه رو ما نیاز داریم تا بتونیم فیبومون رو به خوبی ست کنیم. من الان روی چارت براتون میکشم، بعد میرم روی کندل ها، یعنی چارت بهتون میگم رو همین مثالی که براتون ترسیم کردم، بعد میرم روی کندل ها و لایو بازارم بهتون نشون میدم. الان برای حالت دوم، این حرکت آخری که بهتون گفتم، اون سقف و کفه، اون شروع حرکت اینجا شکسته شده کف دیگه، درسته؟ شروعش از این بالا بوده، این بالا میشه شروع. و من وقتی میخوام در روند الان نزولی دیگه داره میریزه، میخوام اینو ادامهش رو بگیرم و اصلاحش رو در واقع معامله کنم و معامله شورت داشته باشم. حالا میخوام بدونم کجا رو نقطه زنی کنم، کجا رو بگیرم. فیبو رو من میام از این بالا، از این نقطه بالا به پایین ترین نقطه‌ای که اینجا تو لایو بازار دارم ترسیم میکنم. فیبو برای من میفته. من اینجا به خاطر اینکه 2 تا عدد مهم و بهتر متوجه بشین، رنگش رو عوض کردم، رنگ قرمز. یکیش پایینی عدد 0.5 فیبو، یکیش هم 0.618. پس الان خیلی ساده متوجه شدید که من از کجا به کجا وصل کردم که بتونم معامله بگیرم و نقطه ورودم رو ست کنم. نقطه ورودم رو کجا میذارم؟ روی خط 0.5 فیبو من نقطه ورودم رو ست میکنم. در رابطه با استاپ لاس و تارگت داخل ویدیوی مربوط به MA هم توضیح دادم.
تو جلسه اختصاصی خودش صحبت میکنم. الان فقط راجع به نقطه ورود دارم صحبت میکنم. پس دفترتون و جزوه‌تون رو بخش بندی کنید، یه قسمت رو برای نقطه ورودا بذارید، یه قسمت رو برای استاپلاس بذارید و یه قسمت هم برای تارگت ها بذارید تا بتونید به خوبی جمع بندی کنید و تک تک این تکنیک ها رو استفاده کنید. الان همونطور که روی چارت میبینید نقطه ورود من روی 0.5 ست شده. الان شاید براتون سوال بشه خب 0.618 داستانش چیه؟ الان میخوام بهتون توضیح بدم. 0.618 و 0.5 هر دوتاش قدرت زیاد و بالایی داره، برای ما اهمیت داره و نقطه ورود جذابیه. ولی کدوم یکی از اینا رو ما بگیریم؟ شما وقتی روی 0.5 قرار بدید 90% مواقع به این عدد برخورد میکنه و اون معامله رو میتونید بگیرید، معاملتون فعال میشه. ولی اگر روی 0.618 قرار بدید ممکنه 70 یا 75% مواقع معاملتون فعال بشه و یه سری معامله رو از دست بدید. اما خب یه خوبی دیگه هم داره که این دوتا عدد رو ما داریم. خوبی این داستان اینه که اونایی که دوتا نقطه ورود دارن، دو مرحله، دو پله وارد معامله میشن، میتونن یکی از نقطه وروداشون روی 0.5 ست کنن و یکی از معاملاتشون روی 0.618 ست کنن. فقط به این موضوع دقت داشته باشید که تشخیص روند خیلی مهمه. شما اگر روند رو اشتباه تشخیص داده باشید این 0.5 و 0.618 برعکس حرکت میکنه، یعنی برعکس عمل میکنه براتون. یعنی اینجا به جای اینکه معامله شورت داریم دیگه، نقطه ورود برای معامله شورت باشه، نقطه ورود برای معامله لانگ میتونه باشه. یعنی از همین قسمت، همین ناحیه میتونه پامپ بشه، میتونه حرکت شارپی داشته باشه. پس حتما روند رو ما باید بتونیم درست تشخیص بدیم. در غیر این صورت این حرکت برعکس میشه و طبیعتا استاپمون هم تاچ میشه. پس گفتیم که حالت اولو که داخل تریدینگ رنج هستیم ترید نمی کنیم. حالت دوم که شکست تریدینگ رنج، مهم نیست رو به بالا یا رو به پایین، مهم اینه روندش رو درست تشخیص داده باشیم و شکست معتبری باشه. برای حالت دوم فیبو رو استفاده میکنیم، یا روی عدد نیم یا روی 618 میتونیم ست کنیم. یا اینکه دوستانی که میان دو پله‌ای وارد میشن روی هر دوتاش میتونن معامله ست کنن. و اما حالت سوم که داخل کانال هستیم، داخل روند هستیم، یه سری موج‌ها رو داریم، سقف و کف‌های کوتاه‌تر یا بالاتر رو داریم میبینیم و به چشم خیلی مشخصه. میخوایم این موج‌ها رو سوار بشیم، موج سواری میخوایم بکنیم، میخوایم این اصلاحات رو به خوبی شکار کنیم و معامله کنیم. حالت سوم رو میخوام براتون ترسیم کنم که خیلی ساده است. یعنی واقعا چقدر این ابزار ساده ولی کاربردی و قویه. آخرین موجی که اینجا داریم، فکر کنید اینجا لایوه، میخوایم اینو بدونیم اصلاحش کجاست و کجا باید ورود کنیم، نقطه ورودش کجاست. من فیبو رو میام از کجا میکشم؟ آخرین حرکت من اینجاست. میام اینجا میکشم تا این پایین و نقطه ورودم حالا یا روی خط نیم یا اینجا من رو 618 این دفعه میذارم براتون. نقطه ورودم ست شد. خیلی ساده. یعنی من اصلاح این آخرین حرکت اینجاست، میخوام اینو معامله کنم. اما اینجا یه نکته‌ای وجود داره، یه نکته خیلی مهم. این حرکت آخر رو من دارم معامله میکنم. میبینید که با یه موجی به سمت پایین اومدیم، با یه کانالی به سمت پایین اومدیم. اون خودش یک رونده دیگه. همون جور که این یه تیکه رو داریم میگیریم، اون خودش یک رونده. اون هم اصلاح داره، ممکنه اصلاح اونو بخوایم. برای اون باید چی کار کنیم؟ باید از این بالا شروع حرکت به این پایین فیبومون رو رسم کنیم. میایم از این بالا به سمت پایین رسم میکنیم و نقطه ورودمون هم 618 یا نیممون اینجا میتونه باشه و میبینید به خوبی ست شد. همینقدر ساده، همینقدر قابل فهم و کاربردی، به شدت ابزار قویه، به شدت کاربردیه. خیلی ها دارن ازش استفاده میکنن.
یه جا من شنیدم که میگفتن فیبو فقط برای ریسک به ریوارد و اینجور داستانا باید تنظیمش کنی یا کاربرد دیگه ای نداره. میخوام بهتون بگم این چیزی که الان دارم بهتون میگم به شدت کیفیت معاملاتتون رو میبره بالا و میتونه براتون سودساز باشه اگر به خوبی داخل استراتژیتون ازش استفاده کنید. بتونید، من نمیدونم با چه استراتژی داری کار میکنی، ولی بتونید به خوبی ترکیبش کنید یا روی همین فیبو استراتژی طراحی کنید، نتیجهش فوق العاده میشه. من یکی از استراتژی شخصی خودم با فیبو و قرار بهتون آموزش هم بدم. بسیار بسیار تاکید میکنم کاربردی و راحته، اینکه بتونید ساده ازش استفاده کنید ولی نتیجه خفن بده، نتیجه خیلی خفن و قوی داشته باشه، این واقعا با ارزشه. این میتونه مثل یه گنج باشه براتون که قشنگ حسابتون رو از این رو به اون رو کنه. این میتونه اون کلید موفقیت از نظر تکنیکالی براتون باشه. این 16 تا تکنیکی که میخوام بهتون بگم همش خفنه، بلا استثنا همش خفنه. اگر خفن نبود بهتون آموزش نمیدادم. ولی روی فیبو من اصلا یه تعصب خاصی دارم، چون واقعا به کمکم اومد. از روز اولی که من تحلیل و ترید رو شروع کردم، چه برای تحلیل کردن چه برای ترید کردن، فوق‌العاده کار کرده. یعنی من باگی داخلش ندیدم. 100% نیستا، هیچ 100%ی من تو بازار ندیدم تا به حال، ولی واقعا با کیفیت، جز تاپ ترین است. اگر کسی استراتژیشو بر پایه فیبو بیاد ست کنه، طراحی کنه، واقعا اون استراتژی میتونه قوی باشه. یعنی من افرادی که دیدم که با فیبو کار میکنن اکثرا کیفیت معاملاتی بالایی داشتن. قبل از اینکه بریم روی لایو بازار روی چارت براتون مثال بزنم، یه جمع بندی کنم. ما 3 تا حالت داشتیم. حالت اول معامله نمی کردیم، چون تریدینگ رنج رو گفتم داخل تریدینگ رنج معامله نمی کنیم. حالت دوممون شکست تریدینگ رنجه که بهتون گفتم آخرین حرکتی که موجب شکست شده. اینجا حالت نزولی بود، بالا تا پایین رو علامت میزنیم، بالا و پایین رو 2 تا نقطه رو مشخص میکنیم و فیبومون رو ترسیم میکنیم. و حالت سوم حالتی که کانال داریم، روند داریم، موج داریم. حالت سوم گفتم 2 تا کار میتونیم انجام بدیم، یا این روند کلی، روند اصلی رو میگیریم، یا اینکه این تیکه آخر رو میخوایم بگیریم، اون روند اصلاح آخر، حرکت آخر رو میخوایم بگیریم. دیگه اون بستگی به تحلیل و شرایط معامله خودتون و استراتژی اینجور داستانا داره. هر دوتا رو ما میتونیم معامله داشته باشیم. و برای ست کردنمون هم که 2 تا نقطه داشتیم، خط نیم فیبوناچی و خط 618 فیبوناچی که اینجا براتون با خط قرمز رنگ مشخص کردم. کدوم رو بذاریم؟ اگر روی نیم بذاریم بیشتر معاملات فعال میشن، ولی اگر روی 618 بذاریم ممکن تعداد کمتری فعال بشن. آیا میتونیم هر دو نقطه رو استفاده کنیم؟ اگر استراتژی دارید سبک معاملاتتون جوریه که 2 پله‌ای ورود میکنید، این میتونه 2 تا پله با کیفیت براتون باشه. بعضی موقع من خودم از این حرکت استفاده میکنم و روی 2 تا پله ورود میکنم، ولی باید براش استراتژی داشته باشید، برنامه داشته باشید. و نکته مهم فیبوناچی این بود که روند رو درست تشخیص بدیم، چون اگر خلاف روند بخوایم ترید بزنیم، این حرکت به احتمال خیلی زیاد این خط نیم و خط 618 شکسته میشه پرقدرت و به سمت استاپمون میره، استاپ تاچ میشه. پس حواستون به روندم باشه. قبل از اینکه بخواید این کار انجام بدید باید روند رو به خوبی تشخیص داده باشید. بریم روی لایو بازار روی چارتمون چند تا مثال براتون با فیبو بزنم که بهتر ترسیم و نحوه کار کردن باش آشنا بشید. همونطور که میبینید روی چارت کاردانو هستیم، تایم فریم 4 ساعته، ولی خب اصلا تایم فریم مهم نیست. چرا؟ چون فیبو رو داخل هر تایم فریمی که بخواید میتونید استفاده کنید و کیفیت لازم رو داره. الان به عنوان مثال من حرکت آخر اینجا من مثال میزنم، من اینجا سقف دارم، میخوام اصلاح این رو بگیرم، میخوام این روندی که اینجا دارم، این کل روند رو میخوام اینو معامله کنم و نقطه ورود برای این محدوده رو میخوام. کاری که انجام میدم اینه بالاترین نقطه‌ای که وجود داره از نوک شادو تا پایین رو
علامت میزنم، فیبوی من ترسیم شد. نقطه ورودم رو کجا میندازم؟ من آدم پر ریسکی نیستم، مثلا میخوام روی خط نیم بذارم. این میشه نقطه ورود من. این میشه نقطه ورود. در رابطه با نقطه خروج و استابلاس بهتون گفتم که توی قسمت دیگه بهتون توضیح میدم و آموزشش کلا جداست. نقطه ورود رو دقت کنید چجوری مشخص کردم. من الان این روند رو میخوام بگیرم. من پاک میکنم، یه مثال دیگه براتون بزنم. الان این کل این روند رو من گرفتم. من ممکنه بخوام فقط این یه تیکه رو بگیرم، از اینجا رو بگیرم، این سقف برام مهم باشه. میام چی کار میکنم؟ میام از این سقف میگیرم. متوجه شدین؟ خیلی ساده است کار کردن باش. واقعا دیگه چیز پیچیده ای نداره، چیز دیگه ای نداره. یعنی باید مشخص کنیم داخل تریدینگ رنج هستیم یا نه. آیا تریدینگ رنج شکسته شده میخوایم اونجا رو بگیریم یا کانال داریم. به عنوان مثال این محدوده ای که الان هستیم اینجا، اگر من یه سقف براش مشخص کنم، این سقف یک کف هم اینجا داشته که شکسته شده. خب و دقیقا این اتفاقی که بهتون میگم اومده اینجا. بذاریم من فیبو رو از اینجا بندازم، از اینجایی که حرکت شروع شده. دقت کنید اومده کجا. این که بهتون میگم روی عدد نیم بذارید، این حرکت اینجاست تا این پایین اومده. اگر ما نقطه ورود رو اینجا ست میکردیم، دقیقا نقطه زنیه رو میتونیم ببینیم. و این اتفاق خیلی میفته تو بازار، خیلی زیاد میفته و دقت نیم واقعا بالاست. حالا اگر 618 رو ست میکردیم فعال نمیشد، ولی نیم دقتش بالاست. هرچند که بعدش اومده بالا دوباره به 618 واکنش نشون داده، اما نیم بهتون گفتم درصد بیشتری معامله فعال میشه. ولی مهمترین داستان اینه که رونده و اون حرکت رو اول تشخیص بدیم که میخواد چه اتفاق بیفته، بعد بیایم از فیبو استفاده کنیم. این الان یک مثالی بود برای حالت شکست تریدینگ رنج، حالت دوم. حالت اول رو ترید نمی‌کردم خود تریدینگ رنج رو، ولی حالت دوم که تریدینگ رنج شکسته میشد، این مثالشه. و مثال قبلی که براتون زدم حالت کانال بود. یک کانال داریم، یک روند داریم، میخوایم اصلاحش رو بگیریم، میخوایم یه تیکش رو معامله کنیم. براتون مثال زدم. واقعا کار کردن با فیبو همینقدر راحته، همینقدر دقیقه و بسیار بسیار کاربردیه. تو ویدیوهای بعدی من در مورد تارگت گذاری و استاپش هم باهاتون صحبت میکنم. این ویدیو اختصاصی برای نقطه زنی با فیبوناچی بود، راجع به نقطه ورود بود و تمامی نکاتی که بهتون گفتم یادداشت کنید، اجرا کنید، تمرین کنید. هر چقدر بیشتر تمرین کنید تسلطتون خوب میره بالاتر. ولی بهتون قول میدم نتیجه فیبوناچی فوق العاده است. باز هم تشکر میکنم بابت حمایتاتون. مرسی که چنل رو سابسکرایب کردید، لایک میکنید، کامنت بذارید. حتما راجع به هر جلسه نظرتون رو بگین. خوب بود، بد بود، جدید بود، بلد بودید، داستان به چه صورت بوده، دوست دارم بدونم. و شیر کنید بچه ها، مطالب رو شیر کنید. من دلیل این که دارم رایگان میذارم این مطالب رو که شیر بشه، به دست تعداد افراد زیادی برسه و خیلی ازش استفاده کنن. میدونم کاربردیه، میدونم به دردتون میخوره، به خاطر همین وقت و انرژیشو براتون گذاشتم که استفاده کنید. میدونم که خیلی مشتاق هستید که لایو تریدا رو دوباره شروع کنیم، چون قبلا داخل اینستاگرام داخل استوری لایو رو من براتون میذاشتم، لایو ترید میرفتیم، اما مدت زیادی نذاشتم. دوست دارم با یک حرکت متفاوت داخل یوتیوب شروع کنیم، ولی صبور باشید. فعلا تمرکز روی مطالب آموزشیه که مطالب کامل به دستتون برسید به اون حدی که بتونیم با هم دیگه لایو ترید بریم. ولی تا اون موقع از سیگنال‌های رایگانی که داخل کانال تلگرام براتون میذارم نهایت استفاده رو ببرید. معاملات شخصی خودمه دیگه، کیفیت معاملات رو دیدید، هایلایت شده داخل پیج اینستاگرام سیگنالایی که براتون گذاشتم. امیدوارم که کمکی تونسته باشم بهتون بکنم، با همدیگه سود کنیم، با همدیگه این مسیر رو طی کنیم. مرسی که همراه من بودید، منتظر قسمت بعدی باشید. نکته رو گذاشتم آخر کار بهتون بگم، بچه‌ای که این ویدیو رو تا انتها دیدن
امیدوارم که این نکته که میگم رو بگیری بری اجرا کنی. جلسه قبلی راجع به MA 50 حرف زدم و بهتون گفتم چجوری نقطه زنی کنید. اگر MA 50 مون با فیبومون هم پوشانی داشت، یعنی افتاده باشه روی خط نیم یا 618، این نقطه به شدت قویه، به شدت قویه، یه نقطه زنی عالیه. اینم نکته برای بچه‌ای که ویدیو رو تا انتها دیدن. موفق باشید.